درود ای همزبان، من از بدخشانم، همان مازندران داستان‌های کهن، آن زادگاه زبان ناب اجداد و نیاکان. تو از تهران، من از کابل، من از زابل، من از سیستان، تو از مشهد، ز غزنی گوهری بایم، تو از شیراز، من از بلخ. اگر دستی حوادث در سری من تیغ می‌کارد، وگر بیداد استبداد می‌بارد، نوایم را اگر دزدیدند از من، سکوتی تیره‌ای در خانه خورشید گسترده است گردامن. سیه پوشانی میکندیش و فوجی سربداری در رگان رخش می‌راند. مرا بشناس، من آنم که دماغم بوی جوی مولیان دارد و آموی میان سینه‌ام پیوسته در فریاد جدایان است و در چین جبین مادرم روحی فرانک می‌فتد. از روی و از مویش فروهر می‌تراود، مهر می‌بارد و سام و زال سام و رستم و سهراب و آرش را، من و این پاک کیشانی کمانکش را، و قول رازهای سینه تاریک پیوندی است، دیری نه. نگاهم کن، نه با توهین و با تحقیر و با تسخیر. نگاهم کن، نگاهت گر پذیرد، برگ سیمایم ز بومسلیم و سیس و بوم قنه صورتی دارد. درست امروز شرح داستان و داستان با توست، و اما استخوان قهرمان داستان با من. تو گر نام نشانم من، تنت را روح و جانم من ایرانم. خراسان در تنی من می‌تپد، پیوسته در رگ‌های من جاری است. بشناسم بنی آدم گر از یک جوهرند، ما را یکی تر باشد گوهر. درود ای همزبان، من هم از